سلام محصولین نهایت عزیز، خدا کنه خوب و صحتمند باشین. در این ویدیو ما به شما سافتورهایی که ما و شما نیاز داریم اونا رو براتون به معرفی میگیرم که ما و شما به کدام سافتورها نیاز داریم که استفاده بکنیم. اولین سافتور که است نتبین است. شما نتبین از اینترنت میتونید دانلود بکنین. شما میتونید هر ایدی را استفاده بکنین. مثلا ما و شما ایدی های مختلف داریم، مثلا اکلیپس است، اینتلیجنس، نتبین است. اما برای دسکتاپ بیس اپلیکیشن ها نتبین خوب است. و در پالی از او برای دیتابیس ما و شما مایسکویل استفاده میکنیم. شما میتونید مایسکویل ورکبنچ هم چی بکنین، اینستال کنین و مایسکویل ما و شما استفاده میکنین. و همچنان یک تولز دیگه است که ما استفاده میکنم به نام سینبیلدر است که این به ما و شما کمک میکنه درگ اند دراپ بکنیم و در بک اند کد خودش نوشته میشه برای دسکتاپ بیس اپلیکیشن ها. به اینی سه دانه سافتور و همچنان یک خود جاوا است که باید شما داشته باشین و خود ضروری است. یکی جاوا و همچنان نتبین، مایسکویل و سینبیلدر، اینی ها رو باید شما داشته باشین. از این وبسایت ها شما میتونید دانلود بکنین. مثلا اینجا از این وبسایت شما میتونید از URL نتبین دانلود بکنین و همچنان سینبیلدر میتونید از اینجا دانلود بکنین و همچنان مایسکویل ورکبنچ. این وبسایت هایشان است، بین URL است. شما میتونید یا نامش را گوگل تایپ بکنین، سرچ کنین، وبسایت هایشان برتان میاد. دیگه شما میتونید اینها را دانلود بکنین و با کمک از اینها ما و شما پیش خواهد رفتیم. تشکر.